سلام آقای دکتر. سلام جان سرباز، احوال شما؟ سلامت باشی. شما خوبی؟ دیر کردی؟ تهران دیگه، ترافیکو که دیدی. با زحمت های ما دکتر. خواهش می‌کنم، وظیفه است. اختیار داری. چطوری شما؟ خدا رو شکر. بفرمایید. خب، جام سرگود، اینم جنازتون. فکر میکنی که ما به قرمه سبزی آج خانم برسیم؟ آقای دکتر، به نظر شما میشه فهمید انگشت دست این بابا قبل از سانحه سالم بوده یا نه؟ نه، مشخص نمیشه، چون شدت آتش زیاد بوده و تمام بدن این سوخته، مخصوصا مفصلهای انگشت. مفصل‌های انگشت دست و پا چون ضعیفن و ضعیفن زود از هم جدا میشه. تکلیف این جنازتون چی میشه؟ باید شناساییش کنیم. نهایتاً یه هفته. میدونی که شما باید تو یه هفته کاراتون انجام بده. قبل از اینکه جنازه رو دفنش کنیم. میدونم دکتر، من با این قانون آشنا هستم. سر هر پرونده اینو به من یادآوری میکنه. خب، اجازه میدیم ما به قرمه سبزیمون برسیم؟ بله، شما بفرمایید، غذای حاج خانم از دست ندید. سلام. السلام علیکم آقای دربندی. حالتون خوبه؟ خوبم. خوب، خداحافظ. خداحافظ. خدا نگهدار. چطوری؟ خوبم. چیه تو باز چته؟ یه کمی حالم خوب نیست.
ببین هانونه، شما ملوک خانوم یادت میاد؟ ها یادمه، همون که خونشون ته کوچه بود؟ آره همون که یه باغ بزرگم داشتن، خونشون عیونی بود. خدا رحمتش کنه. هر سال ماه محرم یه محلن خرج میداد. آره یادمه. او پسرشون رو یادت میاد؟ اسمش امیر بود، همون که دوست تو بود تو خرمشهر تو جنگ با هم بودین؟ ای ننه، هیشکی نفهمید که شب عروسیش چه اتفاقی افتاد که همه فامیل تردش کرده. پس خیلی ازش خبر نداری؟ تو که تو دانشگاه افسری قبول شده بودی، اومده بودی اینجا، مانم با خودت کشوندی اووردی تو این شهر قریب، همه دور افتاده بودیم. هانونه بیبی، هانونه او سالی که اومدی تهران حاج آقا فوت کرده بود. خدا رحمتش کنه. فؤادم درسش تموم شده بود، یه سالی هم میشد من و فؤاد با هم عروسی کرده بودیم. نمیدونم چه بگم. حالا میگم فؤاد، چی شده اقعی یاد امیر افتادی؟ هیچی، همین جوری. آزادی اشکان سالاری شروع مشکلات ما بود. قرار بود ما از اون به عنوان تومه استفاده کنیم تا به بالا دستی ها برسیم، ولی آزادی بی موقع اون کارای ما رو پیچیده تر کرد. اولین چیزی که به ذهنم رسید حاج رسول بود. حاج رسول یکی از ما سه نفر بود که بعد از جنگ بازم امیرمون بود. فقط آرزو میکردم تو آبای ایران باشه. سلام. بله وقت بخیر. جناب علی. سلام جناب سرگرد، حال شما خوبه؟ بله خواهش میکنم، فرمودید کشتی ایران بابایی. بله اجازه بدید چون من باید روی دستگاه پیچ کنم. خواهش میکنم. موتو وسل ایران بابایی، ایران بابایی بیا که پورت کنترل. موتو وسل ایران بابایی، ایران بابایی بیا که پورت کنترل. جا
جناب سرگرد عذر میخوام، الان ارتباط برقرار نمیشه. درسته، اونجوری که دستگاه ما نشون میدن الان کشتی ایران بابایی موقعیتش در دریای آبای سرخ هست. بله متاسفانه تا دو روز دیگه هم ما ارتباطی نمیتونیم با ایشون داشته باشیم، مگر اینکه از طریق شماره ماهواره‌ای باشه که من خدمتتون عرض میکنم. بله لطف میکنید. بله 38. بله سپاسگزارم بابا، خدا نگهدارش. الو سلام قربان، خسته نباشید. من از تهران تماس میگیرم، ممکنه با آقای کاپیتان رسول صحبت بکنم؟ کشتی ایران بابایی. بله ممنون. من میتونم پیغام بذارم براش؟ بله بفرمایید. فؤاد صبا از دوستان قدیمیتون تماس گرفتن، باشون تماس بگیرید. خیلی متشکرم. سلام قربان. سلام علی، چه خبر؟ هرچی از کامپیوتر استعلام کردیم هیچ نوع اطلاعاتی به ما نداده. میدونم تو چه فکری هستین قربان. باید دوباره شرمنده با جناب بشی. چی هستش خانم؟ فکر میکنم با جنابتون باشم. با جنابم؟ وای باز درد سر. الو. الو خسرو جان سلام. فؤادم. خب چطوری؟ احوال شما چطوری؟ بچه ها خوبه؟ خوب هستی؟ خدا رو شکر. آره ببین خسرو جان یه زحمتی دارم برات. میخوای کل اداره مخابراتو به نامت بزنم خیال هم خودتو راحت کنی هم منو؟ نه بابا مخابرات کلش ارزونی خودت، من فقط یه آدرس میخوام با یه تلفن ثابت و یه تلفن همراه از یه آدمی به نام امیر احدی. اینجا شده شعبه دوم اداره آگاهی دیگه. آره یاداش میکنی؟ بگو بنویسم. امیر احدی. احدی فرزند منعم. منعم شماره شناسنامه 21-21 صادر از آبادان، متولد 1340. فاق جون من این دستور قاضی رو بفرست، ما رو گرفتار اداره نکنی. باشه دستور قضاییش هم آماده است تو راه. قربون یو. خیلی خوب دیگه خودتو دوست نکن، منتظرم. من شماره همراهش و شماره خونهش رو برات اسمس میکنم. زنده باشی خسرو. بچه ها سلام برسون. خدا نگهدار. خدا حافظ. باش خدا حافظ. امیر احدی منعم. سلام. یقی بیاین تو اتاق من. بله خانم. آقای احدی نیومده اینجا؟ نه نیومده. تماس هم نگرفته؟ نه خیر. به مجردی که اومد یا تماس گرفت به من خبر بده.
حتما. ادریس مغزی این قفلا رو عوض کن تو اولین فرصت. چشم. سلام برا. ها؟ سلام قربان. بدبخ شدیم رفت. واسه چی؟ بدبخ شدیم دی. با دلیلش چیه؟ اشکان سالاری قربان آزاد شد رفت. اشکان سالاری آزاد شد؟ اها. جناب سروان نمیخوای جوابش چی بدی؟ نمیدانم جناب سروان. من نمیدانم چی جوابی باید بهش بدم. آدم ها خسته میکنن. این همه مدت ما صبر کردیم. چرا باید الان تنها سرنخ که داشتیم و اینجوری ولش کنن بره؟ کرمی کجاست؟ چیه دربندی؟ راحت باش. علی بشین. اسمس اومد قربان. SMS. شماره خونه است؟ چی میگی کیرش؟ سرورد شاید این شماره که میگیریم این موبایل سوخته باشه. ما با منزل احدی تماس گرفتیم. خواهش میکنم پیغامت رو به دستگاه برسونید.
سلام، شما با منزل احدی تماس گرفتید. خواهش میکنم پیغامتون رو به دست بدید. صداش برام آشنا نیست. چی شد جناب سرگرد؟ صداش برام آشنا نیست. معلومه که بعد از این همه سال صداش یادتون نمیاد. صدا چیزی نیست که آدم به سادگی فراموشش کنه. سلام خسرو، منم فؤاد. گوش کن، نشونه همین خونه ای رو میخوام که تلفنشو برام فرستادی. آره، آدرس کاملش. خیلی خب، باشه، میگم بهت مدال بدن دیگه. قربانت خسرو، منتظرم. خدافظ. من میرم پیش جناب سرهنگ حبیب. برگشتم میریم خونش. خونه کی؟ خونه امیر احدی. آها، بله بله. چطوری سرکار، حالت خوبه؟ خب سرگرد، شما خبرها رو دارید دیگه، بله؟ بله جناب سرهنگ، دارم. اشکان برایشون یک مهره سوخته است، دیگه به دردشون نمیخوره. ولی برای ما سرنخ خوبیه. به هر حال جناب سرهنگ، تیم تحقیق این پرونده همچنان فعالن. احتمالاً مسئولیت این ماجرا رو هم آقای کرمی خودشون به عهده میگیرن. درسته آقای کرمی؟ بله قربان، خودم به عهده میگیرم. باید هرچه زودتر سالاری رو پیدا کرد و ردش رو گرفت تا ماجرا بیشتر از این پیچیده تر نشه. سرگرد، مسئولیت اینو از چشم شما میبینم. چجوری با یک پرونده ای که تو دست دارید میخواید دنبال این یکی پرونده هم باشید؟ این چیزی بود که خود منم نگرانش بودم، ولی انگار یه چیزی از درون منو به وسط این پرونده هل میداد. شما خیالتون راحت باشه قربان. خیالم راحته. شما میتونی تشریف ببرید جناب کرم. بله قربان، تشریف میبرم. تشریف ببرید. خاک بر سرت بکنم پرویزی، با این تمایلات نفسانی تو بدبخت کردی مرا. بفرما بشین. دربندی رو هم کماکان دنبال خودت میکشی، نه؟ قربان، من امیدوارم این فرصت ازش گرفته نشه. یادت نره سرگرد، اگه ازش چیزی ببینم از چشم تو میبینم. بله قربان. راستی جرم سرهنگ، شما گزارش رو مطالعه کردین؟ هم گزارش تو رو خوندم، هم گزارش پزشکی قانونی رو. هنوز هیچی دستگیرمون نشده، اما مطمئن باشید به زودی به نتیجه میرسم. امیدوارم. میتونی تشریف ببرید. بریم. آدرس نداریم قربان که هنوز. دربندی. پیش شماره بله جکی. بریم تا برسیم اونجا، آدرس هم پیدا میشه. را بیفتیم. کیارش.
شد علی؟ فکر میکنم خونه نیستن قربان. کرمی. علی قربان. یکی بذار مراقب این خونه باشه. به چشم قربان. ولی جناب رئیس اجازه است پرویزیری بذارم؟ دیگه من نمیدونم، مسئولیتش با خودت. اطاعت میشه قربان. کیارش. درم ببن این اسمش شاهینه، دیوونه است، فکر میکنه پرنده است. چطوری شاهین؟ تا پرنده سلام دود کشیده. این آقا کیانه؟ خیلی آقاست، کلی هم لوتیه، از همکلاسیامه. کیان؟ این آقا سیامکه، خیلی بچه باحالیه، فوتبالیست ها. این هم عکسشه، یکم خسته از سر تمرین اومده. خلاصه اینکه آقا کیان خیلی آقاست، بچه باحالیه، آوردم که آشنا بشه. الانم میره دم موتور، کسی موتور نیست. خیالت راحت رفیقان. بنام بنام چی میخوای؟ مدلشه. فکر میکنه قصر الیزابته. بگو چی میخوام برم. ببینم چی آوردی؟ مثل دفعه پیش آتاشخال کنیم. برو بابا بچه تو هم استامینیفون تو بخور. ببینیم بابا تو مثل بچه ها قهر میکنیم. سریع با کار دارم. برای ببینیم چی آوردی. بیا مرسدس اصلا قابل نداره، میشه 25. ایوه آقا من یه چی گفته باشم، خودتونو بدبخت نکنید، معتاد میشید نکنید. ما رفتیم تو پات هم انداز. آسی آسی آخر هفته با من اینا پارتی دارن، تو هم دعوتی، دست خالی نیایی یا برای بچه نکم بود عمرن. خداحافظ. قرض بود داد بشین.
خسته نباشید. سلامت باشید. صبح زود بیا اینا، کلی کار داری. باشه چشم. بله؟ الو کیارش؟ سلام کیارش؟ طبق معمول کلید دیگه نه؟ خب چی کار کنم؟ اومدم. سلام داداش. سلام. خیلی ممنون. سلام علیکم. سلام. خسته نباشید. شب شما بخیر. خداحافظ. بفرمایید. شب شما بخیر. خداحافظ. شب بخیر. کارت تمومه بابا. کیش بفرمایین. شما دوتا تا کی میخواین انقدر با هم کل بندازیم؟ ای بابا کیش و مات سلام مادر. سلام عزیزم. خسته نباشی. شما خسته نباشی. قربونه تو برم مامان جا. ایوالی علی جا تو لباساتو در بیاری من میرم برات غذا بیارم. من یه چایی ما من رو چشم مشکلات رو حل بکنن. اما البته جهت علی جان مادر اینا دستم میگفت اینجا گفتم چایی میخورم چایی چیه چایی چایی یه دونه میوه بخور که ویتامین بدنت زیاد شما اگه خیلی به فکر منی یه سری به دکتر بزن اون گلود باشه تو قصه صدای من نمیخواد بخوری من یه چهار تخمه دم کنم و بخورم مشکل محل
علی، امروز رفتم برای یه دختر دیدم عروسک مثل پنجی افتاد میمونه به جون تو. با اعظم خانوم هم دیگه قول و قرار رو گذاشتیم که اگر خدا بخواد بریم خواسته کنیم. مادر مگه زمان قدیمه همینجوری پاشیم بریم خونه مردم خواستگاری؟ زمان قدیم و جدید چیه؟ شد من یه دفعه به تو حرف بزنم تو آیه یست برای من نخونی؟ حال تو این دختر دیدی؟ من دیگه قرار مداره رو گذاشتم میریم میبینی ایرادی به خودی هم نمیگیری؟ سلام کیارش. تو هم خسته نباشی. ببین یه پرینت کامل میخوام از همه مکالمات امیر احدی تو چند وقت اخیر. آره همه آدمایی که باش تماس گرفتن یا این باشون تماس گرفته. آره دیگه اسم مشخصات کامل آدرس همه چی. باشه منتظرم. خدافظ. سلام آقای دکتر. سلام. سلام. خسته نباشید. خسته نباشید دکتر. زنده باشید. هیچی دیگه. همونی که قبلا گفته بودم. مرگ بر اثر استنشاق گاز بوده. خب. نکته جدید. هیچ گلوله هم بهش اصابت نکرده. خب اما معتاد بوده. میتونید بگید به چی اعتیاد داشته؟ بله این که خب معلومه، به هروئین. دکتر میشه از طریق آزمایش DNA هویت همچین جسدی رو شناسایی کرد؟ چرا؟ مشروط در این که یه سرنخی داشته باشیم، مثلا پدری، مادری، خواهری، کسی باشه که از طریق اونها بتونیم DNA ایشون رو مشخص کنیم. میگم که جناب سرگرد نمیتونم یه سوالی از شما کنم؟ بفرمایید. چطور؟ ممنونم دکتر. خداحافظ. خسته نباشید. خسته نباشید. انگار همه چیز دست به دست هم داده بود که من انتظار بکشم. نمیدونم چرا اما یه چیزی در درونم میگفت یه جای کار درست نیست. وقتی آدم از دوران کودکی و نوجوانی و جوانی تا رسیدن به یه مرز پختگی بزرگ میشه، نشونه هایی از هم توی ذهنشون باقی میمونه که هرگز فراموش نمیشه. تنها